بچه‌ها، من کیمیام و خوش اومدین به کانال یوتیوب من. سلام بچه‌ها، منم میکیم. این اولین ویدیو مشترک من و کیمیاست. آره، اینجا یه سری خوراکی داریم مثل زیتون و خیارشور و چیزایی که جویدنیه و یه سری سس. اینا اون چیزایی که جویدنیه، این کاسه سساست. یه دونه جویدنی انتخاب میکنه، یه دونه سس. خب بعد اینا رو ترکیب میکنه میخوره. قضیه من شلم، این سفته. گردو و سس فلفل نداره. خوش آقا بایستا، نه وقتی پوچ در میاد نمیخواد بخوریم. بچه ها از قسمت جویدنیش پوچ در اومد. قسمت سساش دیگه، سس رو باید خالی بخوری اگه سس در بیاد. میوه بزنم دستم رو قاشق حالا این نظر اونجوری بزن، ملایم بزن. دستم یه پوچ بشه چی؟ سس خردل. یه دقیقه وایس من سس خردل جا بذارم. 2 hours later. یه چیز دیگه برمیدارم بالا. دیگه بیا این سس شکلاته رو میخوام بعد من خردلمون چون کاملش بسته است. اوکی، یه سس دیگه رنگ. نه خب همین دیگه. نه دیگه خیلی زرنگی ها. ای پوچ بشه. چی؟ هیچ. نه چی؟ اوکی، سس فرانسه است. به خود فرانسه است. آره. چیکار کنم بزنیم تو باشو؟ میشه رو انگوشه. اوه چقدر زیاد. فشار نیاد به. خب حالا تو جوش بگو. با طولانی بگم یعنی؟ نه کوتاه هم میتونی بگی، حتی بی‌مزه هم میتونی بگی. بی‌مزه است آخه جوکای من. اشکال نداره. یه مرده میخوره به نرده. نه بابا نه. از این مرده میپرسن که بلدی گیتار بزنی؟ میگه که نه، ولی یه داداش دارم اونم نه. خیلی باحال. چرا نخندیدی؟ خب برو توی نخنده. اوکی. خب بعد در بیاری. آقا من باختم دوباره. آره دیگه من نخندیدم. ای دوباره. خب منم به تو نخندیدم. آخه تو خندیدی. اوکی. میزنم عقب صحنه خندیدنشو زوم میکنم بعد. آخه خوده. خیارشور. این از خیارشور اینجا. خیارشور چرا انداختی توش؟ این چی؟ خدا رو شکر. چی؟ خدا رو به شکر. خدا که داری الکی. به قرآن کچا بینه. ای ولی Surprise, motherfucker. شادی. تو ساندویچ هم این ترکیب رو میخوری. چرا؟ سویل انقدر خوششانسی چرا گفتم؟ دیگه خیلی. اشکال نداره. بوق میدم روش. عالیه. نخواد. برو توی. وسط ویدیو تصمیم عوض میشه، میگه که نوبتی ترکیبی بزنیم. آره بابا. آره. خوشمزه بود. بذار تو رو نگاه کنم. من وسطش ای جوک داشتم میگم ولی بگیرم. ای وسطش هم خندیدی باید باش. سیر ترشی. بیا. این آقا همینه. این فلفل هالوپینوه. همینه آقا دیگه. ای وای من که اونو خیلی دوست دارم. خیلی. سس خردل نه. شکلات بده بخند. سس سویا اتفاقا ترکیبی فوق‌العاده خوشمزه‌ایه. اونایی که عاشق غذای کره‌ای ان میدونن ترکیب سیر و سس سویا خیلی خوشمزه است. امشب اصلا نریختی. به خدا ریختم. اینا ریخته این کپ. خود چیکار کنم تو سیاه سفید میبینی؟ من رنگی میبینم. اوکی.
خیلی خدای خوشمزه شده. بس من رو میذاره بخونم چجوری میشه؟ بمالشون تو. یه مزه سیر میگیرم. مهم اینه که من الان با سیر میدم. در حتی باید یه سیر بخوری یه خاک بستم بید. اوه حرف نزد. مکن سیر میدی. خب برو درم. بیبی کور. به به. مورد علاقه من. خب چرا بیبی کور رو میندازی؟ خب اگه الان مثلا شکلات بگیره سوی بیبی کور سوختی چیه؟ نم سوختی سس خردر سوخته. نه باشه عجب. این اولش میشه یه دقیقه سوی اولش بخور جایی اسمتو میگم. خالیشو خوردی؟ یه ذرهش خب باش حالا از این تو در بروش کن. الان سوس که در بردم چی شد؟ انداختم بره اون خردره. بگی ای بابا پوچی. خب بیا خالی بخور. تو چه خوردی؟ خب مزه چیز بعد مزه اینجا نداریم، همش چیزای خوشمزه داریم. هالوپینو بازم مورد علاقه. خب به خدا ندیدم. ببین. چدار فکر نکنم بد باشه چون من هالوپینو زیاد رو پیتزا میندازم. خب ترکیبمون همش خوب که باید چیزای بعد مزه بیه. خب چیکار کنم تو خوش شانسی؟ این زیاده. نه خوبه به خدا که آره اصلا نزدی. اصلا تو اون نزدی سس. یه آبم بیار. طوریده. من برم. چی؟ ایوه. چی؟ گردو؟ زیتونش تلخ البته بگیم. نه بابا زیتون و سس شکلات باشه بخورم جدی؟ آره نه تو رو قرآن بخش اصلا جذاب زیتون و سس شکلات اصلا حالا ببین امکان از شان اگه شانس سید داوود به جان؟ سید داوود دوست صمیمی بنده هستش مورد علاقه منه فقط قرمه سبزیه که نمیریزمش. سس گلوریا سید داوود سید داوود آبرومونو چرا میبری؟ این آقا یه دقیقه وایس. آقا این گلوریا این اگه سید داوود نیست پس چیه؟ گاری سر من سید آقا این نوشته سید داوود سس سید گلوریا از رفیقای خوب منه. آره گالری اوکی من خیلی سید داوود میرزم توش ایوه خب چه سهش؟ زیرش سوراخه. سید آخه ببین به خدا ریختم آخه چرا از زیرش نریخ؟ آخه دستم زیرش آره خب بخور. بخور. ما تندخوریم. نه بعد مزه است آخه بده بعد 2 تا مونده. من گردو من میدونی گردو تا میخورم. آره خب با 2 تا سیگار گردو با سس شکلات قطعا مزه شیرموز میره. سس چیلیتال ای جانم شکلات خورد به من. وایسا من بخورم اول میگی. زیاد ریختم نه اوکی فکر نکنم بعد مزه اصلا آشغال میشه. یعنی چی؟
گردو با سس چیلی تای جز خوشمزه ترین تنقلاتی که من میام با فیلم بخورم. بعدم نیست. عالی شده. نه بعدم نیست. بعدی نیست. خب این که پوچه. بعد میشه با قاشق بخور دیگه. بدمزه بود؟ نه یه چیز خوب نشد به یه چیز برگریم. نه چی توش؟ اون حباب تجربه. آقا من یه کاری کنم. نه من یه معما بهت میگم. خب بعد ترکیبی خود یه معما بهت میگم. خب. گوش کنید شما. اگه درست گفتی خب که تو باید به من بگی یه چیزی بخورم. یه چیز بده، یعنی خودت با بده رو با بده ترکیب کن. اگه اشکال نداره، اگه اشتباه گفتی من میگم چی بخوری. انتخاب میکنم که چی بخوری. علی 4 سالشه. خب داداش علی نصف سن علیو داره. چه یعنی چند؟ 2 سالش. حالا اگه علی 100 سالش بشه داداشش چند سالشه؟ داشتش مرده دیگه. نه جواب بده، لوس بازی نه. جوابش چی میشه؟ آخه داشت اینو یکی آقا علی 4 سالشه، داداشش نصف سن علیو داره. 2 بشه 100 سالش میشه چند سالش؟ علی بشه 100 سالش. داداشش میشه چند سالش؟ داشتش میشه 50 سالش. خود علی هم مرده. نه آقا زنده است، شده 100 سالش. 100 سال عمر. داداشش 50 سالشه. نه دیگه بو نوبت من. چرا؟ نه دیگه. جوابشو بگو. نمیگم. نه آقا. خب دیگه خودشون بگن. یکی تو این آقا من صدای یارو رو شنیدم گفت داداشش مرده. خب اشتباه جواب دادن، اونا هم جریمه شدن. برو. نه جواب نمیگم که خودشون بگن، بعد ولی تو رو بعداً جواب بهت میگم. ولی فعلا جریمه شو. چی بخورم؟ خب این سوسایی خب اینهاش چیه؟ چرا بو میکنی؟ بیا اینو بخور، سس شکلات. نه وایس. آقا خودش بعد من ببره بیمارستان. خب بگو. جدی؟ برات آرزوی سلامتی میکنم که زنده بمونی. میخوای لوس بازی در بیاری؟ نه بگو اوکی میخورم. از هالوپینو خردل، از هالوپینو چدار که بدتر. اونو نگم اینی؟ بگو هر چی دوست خب داری. همین سیر و شکلات. باش. ما بعد اینو زوم میکنم و دقت کنم. آجا من اصلا خوشمزه میشه. آره یه دختر سیر رو باشه. حیف اینا. نمیفهمم چه مزه‌ایه. گنگه برمی‌دونی چی بگم؟ مزه شکلات. آخه چیو خب من با چی ترکیب کنم که تو بعدت مزه شکلاتی که تق تق میکنه زیر دهن. خیاشو واسه شکلات چی میشه؟ خوشمزه میشه. خوردم قبلا. دهن سیگه. به اینه که دارم خودم میگم. حالا تو یه چیز بگو. نه معما بگو. تو بگو دیگه. تو یه معما الان به من بگو. من معما بلد نیستم. آها بگم همه رو برات گفتم. من یه معما دیگه بگم. بگو. ولی خب اینجوری آخه تو بازم جریمه میشی. چون میدونم جوابش درسته. آقا اون چیه که هر چی میکشیمش میکشیمش کوچیک‌تر میشه. کش رو میکشیش که بزرگ میشه. بعد بدش کنی کوچیک. خیلی خنگی. نمیدونم. کیمیا جان یه دونه رو جواب بده. آبرود داره میره تو یوتیوب. آره من خیلی خنگم. این باور نمیکنم. خب اوکی بازم جریمه شدی. خب چی بود؟ سیگار. برای چی میکشیش کوچیک‌تر میشه.
آخه تو اینجوری کردی آقا الکی که خب منو گیجت کرد. گمراه کنی. برو سیگار هرچی بکشی کوچیک‌تر میشه. برو بگو گردو با یه چیزی بخور. گردو با سس. واو. ای وایسا پس گردو با سس پنیر فرانسوی که اوکی دیگه. چه جوری آره دیگه. آره فوری. سس پنیر فرانسوی هم بذار خودم بزنم. آخه زیاد میزنی. نه چه موش شدی الان که آقا تو اگه ما هم نداری من بچه‌ها لایک شیر سابسکرایب کامنت اینا تو خدا یادتون نره ما زیاد کار کنیم. اینقدر تو مافیا میگن قسم نخور کیک میشی، اینجا گفتم تو رو خدا گفتم الان کیک میشم. منم لایک دادم. بچه‌ها خیلی خوشحال شدم تا اینجا دنبالمون کردیم. خیلی خوشحال شدیم. آره لایک شیر سابسکرایب حمایت هر کاری که میتونید برای یوتیوب ما بکنید دیگه. دمتون گرم. خیلی ممنون. دوستتون دارم. خدافظ. خدا لعنتت کنه این همین